این پس یه ترم به علاوه 10 به علاوه 10 که بوده 20 متر از یه مدل دیگه دیوار چینی میشه، ضرب در 1.5 به علاوه 1 متر که این دست انداز هستش و 1.5 هم که نصف دیواری که از تراز پشت بام به سمت پایینه که توضیح دادیم تو این قسمت، ضرب در 2/10 یه بود یه بود یه بود میشه 3 بود متر مکعب، ضرب در 1850. ولی تو این مدل دیوار 60% ما بازشو داریم و این دیوارهایی هستن که به سمت کوچه و به سمت حیات هستن، ضلع شمالی و ضلع جنوبی پلانمون. به علاوه تو پشت بام هم یه مقدار ما بارگذاری تو باکس پله داریم دیگه، یه بخشش اون دیوارهایی هستن که دیوارهای خرپشته هستن که نصف ارتفاع خرپشته داره حساب میشه و وارد میشه و نصف دیگهش به تیر بالایی خرپشته داره اعمال میشه و 2/10 زخامتش هستش چون پیرامونیه، 1850 هم وزن مساله هستش. به علاوه 1.1 نصف ارتفاع خرپشته که 2.2 بود، 5 به علاوه 5 طولهایی هستش که ما داشتیم، این یه طول اینم یه طول چون خرپشته 5/5 چون 25 باکسش دیگه، 60% به سمت بیرون داخل دیوارهای خرپشته ما بگیم که بازشو و پنجره هایی برای تهویه هوا در آورده شده برای تهویه هوای آسانسور، موتور آسانسور، این 60% به علت همون داره وارد میشه. جلو عقب خرپشته بازشو هست، یعنی همون دیوارهای شمالی جنوبی که همه جا 60% رو ما داشتیم وارد میکردیم. میبینید دوستان تو این قسمت هم 60% داریم. پس وزن طبقه 1، وزن طبقه 2 و وزن سقف طبقه بالاترش مشخص شد که چون این مقدار خرپشته بالاش هستش و دیوارهای کوتاه‌تری داشت، میبینید که 111,000 کیلوگرم در اومد تا 126,000، یه مقدار کمتر شد. حالا خود دبلیو خرپشته فقط میشه یه بار مرده‌ای که داره بهش وارد میشه، مثل همون باکس پله دیگه، به علاوه نصف دیوارها در یک جهت، 1.1 نصف دیوار خرپشته، نصف ارتفاع خرپشته، 2/5 متر، 2 تا کشیدگی دیوار، 2/10، یه بود یه بود یه بود، ضرب در 1850 کیلوگرم بر متر مکعب، به علاوه 1.1 یه بود اینم یه بود و 2/10 هم زخامت دیوار، ضرب در 1850 کیلوگرم بر متر مکعب، ضرب در 60% که دیوار شمالی و جنوبی میتونیم که بازشو داشتن. خب دبلیو خرپشته که برای ما مشخص شد 18000 کیلوگرم که چون ابعاد کمی هم داره میدونیم که وزن کمتری هم به دست اومد. کل وزن سازه وزن توتال 2 تا 126.5 تنه، میبینید اینجا یه دونه 111.2 تنه و یه نوع 18,762 تن هستش. این مقادیر کلیت وزن سازمونه که با هم جمع کردیم و وزن سازه نشأت گرفته از وزن تیغه های داخلی، وزن دیوارهای پیرامونی که سنگین هستن، ببینید که وزن خیلی زیادی دیوارهای پیرامونی دارن اعمال میکنن، وزن کفسازی ها که بار مرده هستن و وزن بارهای زنده و وزن طبقه خرپشته و پشت بام، تمام اینا که با هم جمع بشن وزن کلی سازه. پس یک سازه ساده با پلان مربعی با یک مساحت 125 متر مربع میبینید که 383 حدود 400 تن، یعنی به اندازه حدود 30 کامیون که رو هم قرارش بدیم، بار داره این سازه. برای همینه که موقع زلزله به شدت این سازه‌های سنگین و سازه هایی که بیشتر مساله بندهای داخلش استفاده شده مستعد خرابی هستن. وزن ساختمون رو حساب کردیم، میخواییم وزن ساختمون رو چیکار بکنیم؟ کنترلش بکنیم. نکته برای کنترل W توتال، W کل، بر کل زیربنا چیکار میکنیم؟ تقسیمش میکنیم. وزن واحد سطح به دست میاد بین 700